اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یسألونک عن الانفال قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. از تو درباره انفال سؤال می کنند، بگو انفال از آن خدا و پیامبر است. پس از خدا بترسید و میانه خودتان را اصلاح کنید و خدا و پیامبرش را اطاعت کنید اگر ایمان دارید. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. مؤمنان تنها کسانی هستند که چون نام خدا برده شود دلهایشان ترسان گردد و چون آیات او بر آنها خوانده شود ایمانشان افزون گردد و بر پروردگارشان توکل می کنند. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. کسانی که نماز را برپا می دارند و از آنچه به آنان روزی داده ایم انفاق می کنند. اولئک هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم. اینان مؤمنان حقیقی هستند، برای آنان درجاتی پیاپی نزد پروردگارشان است و همچنین آمرزش و روزی فراوان و نیکو در بهشت است. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. همان گونه که پروردگارت تو را به حق از خانه‌ات بیرون آورد در حالی که گروهی از مؤمنان ناخشنود بودند. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. آنها پس از آنکه حقیقت آشکار شد درباره حق با تو مجادله می کنند، گویی به سوی مرگ رانده می شوند و خود می نگرند. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ. و بیاد آورید هنگامی را که خداوند به شما وعده داد که یکی از دو گروه نصیب شما خواهد بود و شما دوست می داشتید که کاروان غیر جنگی برای شما باشد و خداوند می خواست با سخنان خیش حق را پایدار کند و ریشه کافران را قطع کند. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. تا حق را ثابت و باطل را از میان بردارد اگرچه گناهکاران ناخشنود باشند.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. به یاد آورید هنگامی که از پروردگارتان یاری می‌خواستید، پس او خواسته شما را پذیرفت و فرمود: من شما را با 1000 از فرشتگان که پیاپی فرود می آیند یاری می کنم. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزیز حکیم. و خداوند این یاری و مدد را تنها برای شادی و اطمینان قلب شما قرار داد، وگرنه پیروزی جز از طرف خدا نیست. به راستی خداوند پیروزمند و حکیم است. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. و به یاد آورید هنگامی را که خواب سبکی که آرامشی از سوی او بود شما را فرا گرفت و از آسمان آبی بر شما فرو فرستاد تا شما را با آن پاک کند و پلیدی شیطان را از شما دور سازد و دلهای شما را محکم بدارد و گامهایتان را با آن استوار کند. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. و به یاد آور هنگامی که پروردگارت به فرشتگان وحی کرد من با شما هستم، پس کسانی را که ایمان آورده اند ثابت قدم دارید، به زودی در دل کسانی که کافر شدند ترس و هراس می‌افکنم. پس بر فراز گردنها بزنید و همه انگشتانشان را بزنید. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. این به خاطر آن است که آنها با خدا و رسولش مخالفت کردند و هر کس با خدا و رسولش مخالفت کند پس خداوند سخت کیفر است. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. ای کافران، شما این عذاب و مجازات در دنیا را بچشید و بدانید که برای کافران در قیامت عذاب آتش است. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ای کسانی که ایمان آورده اید، چون با انبوه کافران روبرو شوید پس به آنها پشت نکنید. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب
من الله ومأواه جهنم وبئس المصیر. و هر کس در آن روز به آنها پشت کند مگر آنکه برای حمله دوباره یا به قصد پیوستن به گروهی دیگر باشد، به خشم خدا بازگشته است و جایگاه او جهنم است و چه بد جایگاهی است. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سمیع علیم. پس شما آنها را نکشتید بلکه خداوند آنها را کشت و هنگامی که به سوی آنها خاک و سنگ انداختی تو نینداختی بلکه خدا انداخت تا مؤمنان را به آزمایشی نیکو از جانب خود بیازماید. بیگمان خداوند شنوای داناست. ذلكم وأن الله موهن كید الكافرین. این واقعه چنین بود که دیدید و بدانید که همانا خداوند سوس کننده مکر کافران است. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنین. ای کافران، اگر خواهان فتح و پیروزی هستید پس بیگمان فتح و پیروزی برایتان آمد و اگر دست بردارید برای شما بهتر است و اگر باز گردید ما هم باز خواهیم گشت و گروه شما هرچند زیاد باشد شما را بی نیاز نخواهد کرد زیرا که خداوند با مؤمنان است. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وانتم تسمعون. ای کسانی که ایمان آورده اید خدا و رسولش را اطاعت کنید و از او روی نگردانید در حالی که سخن او را میشنوید. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. و مانند کسانی نباشید که گفتند شنیدیم حال آنکه آنان نمیشنیدند. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. همانا بدترین جنبندگان نزد خدا افراد کر و لالی هستند که نمی اندیشند. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. و اگر خداوند خیری در آنها میدانست قطعاً به آنان میشنواند و اگر هم با این حال به آنان میشنواند باز روی میگرداندند و اعراض و سرپیچی میکردند. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. ای کسانی که ایمان آورده اید دعوت خدا و پیامبر او را اجابت کنید هنگامی که شما را به سوی چیزی فرا می‌خواند که شما را حیات و زندگی می‌بخشد
و بدانید که خداوند میان شخص و قلب او حایل می شود و بدانید که به سوی او محشور خواهید شد. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. و از فتنه‌ای بپرهیزید که تنها به ستمکاران شما نمیرسد بلکه همه را فرا میگیرد و بدانید که خداوند سخت کیفر است. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. و به یاد آورید زمانی را که شما در روی زمین اندک و ناتوان بودید، می ترسیدید که مردم شما را بربایند، پس خداوند شما را پناه داد و با یاری خود شما را تأیید و تقویت کرد و از چیزهای پاکیزه به شما روزی بخشید، شاید شما سپاسگزار باشید. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، به خدا و پیامبر او خیانت نکنید و نیز در امانتهای خود در حالی که میدانید خیانت نورزید. واعلموا انما اموالكم واولادكم فتنة وان الله عنده اجر عظیم. و بدانید که اموال شما و اولاد شما وسیله آزمایش است و همانا خداوند است که پاداش بزرگ نزد اوست. یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سیئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر از خدا بترسید برای شما راه نجات قرار می‌دهد و گناهانتان را می‌پوشاند و شما را می‌آمرزد و خداوند صاحب فضل و بخشش بزرگ است. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. و به یاد آور آنگاه که کافران درباره تو نقشه می‌کشیدند که تو را به زندان بیفکنند یا تو را بکشند و یا از مکه بیرونت کنند. آنها چاره و مکر می اندیشیدند و خدا هم تدبیر می کرد و خداوند بهترین تدبیر کنندگان است. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. و چون آیات ما بر آنها خوانده شود گویند همانا شنیدیم، اگر ما هم بخواهیم مانند آن را میگوییم، اینها جز افسانه های پیشینیان نیست. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن
كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. و به یاد آور آنگاه که گفتند پروردگارا اگر این قرآن حق است و از جانب توست پس از آسمان سنگی بر ما بباران یا عذاب دردناکی بر ما بفرست. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. و تا تو ای پیامبر در میان آنها هستی خداوند آنها را عذاب نخواهد کرد و نیز تا زمانی که استغفار می کنند خداوند عذابشان نمی کند. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. و چرا خداوند آنها را عذاب نکند حال آنکه آنان مردم را از مسجد الحرام باز می‌دارند در حالی که آنان متولیان و سرپرست آن نیستند. متولی و سرپرست آن تنها پرهیزگارانند ولی بیشترشان نمی‌دانند. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. و نمازشان نزد خانه کعبه چیزی جز سود کشیدن و کف زدن نبود پس به کیفر کفرتان عذاب را بچشید. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. به راستی کسانی که کافر شدند اموالشان را برای بازداشتن مردم از راه خدا خرج می کنند پس به زودی همه را خرج می کنند آنگاه مایه حسرت و پشیمانی بر آنان خواهد بود سپس شکست می خورند و سرانجام کسانی که کافر شدند به سوی آتش جهنم رانده می شوند. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. تا خداوند پلید را از پاک جدا سازد و پلیدان را روی هم بگذارد آنگاه همگی را متراکم سازد و سپس یک جا در دوزخ قرار دهد اینها همان زیانکاران واقعی هستند. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. ای پیامبر به کسانی که کافر شدند بگو اگر از کفر و دشمنی دست بردارند گذشته هایشان آمرزیده می شود و اگر به همان اعمال خود باز گردند پس بیگمان سنت و روش خداوند درباره پیشینیان گذشته است.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. و با آنها پیکار کنید تا فتنه شرک ریشه‌کن شود و پرستش بدین همه از آن خدا باشد. پس اگر آنها از شرک و آزار و اذیت دست بردارند، خداوند به آنچه می‌کنند بیناست. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. و اگر سرپیچی و روی گردانی کنند، پس بدانید که خداوند سرپرست و مولای شماست، چه نیکو سرپرست و چه نیکو یاوری است. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ إِن كُنتُمْ آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدیر. و بدانید که هر گونه غنیمتی به دست آوردید، 1/5 برای خدا و برای پیامبر و برای خیشان و یتیمان و مسکینان و در راه ماندگان است. اگر به خدا و آنچه بر بنده خود در روز فرقان، روز برخورد دو گروه نازل کردیم ایمان آورده اید و خداوند بر هر چیز تواناست. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. آنگاه که شما به کناری نزدیک تر بودید و آنها به کناری دور تر بودند و کاروان قریش پایین تر از شما بود و اگر با یکدیگر وعده می گذاشتید قطعا در انجام وعده خود اختلاف می کردید، ولی خداوند بدون میعاد شما را جمع کرد و روبروی یکدیگر قرار داد تا کاری را که می بایست انجام شود به انجام برساند، تا آنکه هلاک می شود از روی دلیل هلاک شود و کسی که زنده می ماند از روی دلیل زنده ماند و همانا خداوند شنوای داناست. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. به یاد آور آنگاه که خداوند عده آنها را در خوابت به تو اندک نشان داد و اگر زیاد نشان میداد مسلماً سست می شدید و در این کار اختلاف می کردید،
ولی خداوند شما را از سستی و اختلاف سلامت داشت. بیگمان او به آنچه در سینه هاست آگاه است. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. و به یاد آور آنگاه که چون با هم روبرو شدید آنها را به چشم شما کم نشان داد و شما را نیز به چشم آنها کم جلوه داد تا خداوند کاری را که میبایست انجام شود به انجام برساند و همه کارها به خدا بازگردانده می شود. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که با گروهی از دشمن روبرو شدید پایدار باشید و خدا را بسیار یاد کنید تا رستگار شوید. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. و خدا و پیامبرش را اطاعت کنید و با همدیگر نزاع نکنید که سست شوید و قوت شما از میان برود و صبر کنید. بیگمان خداوند با صابران است. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. و مانند کسانی نباشید که با سرکشی و خودنمایی به مردم از سرزمین خود مکه بیرون آمدند و مردم را از راه خدا باز می داشتند و خداوند به آنچه می کنند احاطه دارد. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنكُمْ إِنِّي أَرَى مَا لَا تَرَوْنَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ. و به یاد آور هنگامی را که شیطان اعمال آنها را در نظرشان بیاراست و گفت امروز هیچ کس از مردم بر شما پیروز نخواهد شد و من حامی و پناه دهنده شما هستم. پس هنگامی که دو گروه روبرو شدند به عقب بازگشت و گفت بیگمان من از شما بیزارم، به راستی من چیزی را میبینم که شما نمیبینید. همانا من از خدا میترسم و خداوند سخت کیفر است. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. و به یاد آورید هنگامی را که منافقان و آنان که در دلهایشان بیماری است میگفتند اینان را دینشان بفریفته است
و هر کس بر خدا توکل کند پس بیگمان خداوند پیروزمند و حکیم است. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحریق. و اگر ببینی هنگامی که فرشتگان مرگ جان کافران را میگیرند به صورت و پشت آنها میزنند و میگویند عذاب سوزنده را بچشید. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبید. این به خاطر کارهایی است که پیش از این فرستاده اید و آنکه خداوند هرگز نسبت به بندگانش ستم روا نمی‌دارد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. همانند شیوه فرعونیان و کسانی که پیش از آنان بودند به آیات خدا کفر ورزیدند، پس خداوند آنها را به کیفر گناهانشان فرو گرفت. مسلما خداوند نیرومند و سخت کیفر است. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. این بدان خاطر است که خداوند هیچ نعمتی را که بر قومی ارزانی داشته تغییر نمی دهد تا آنکه آنها روش خودشان را تغییر دهند و بیگمان خداوند شنوای داناست. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. مانند شیوه فرعونیان و کسانی که پیش از آنان بودند آیات پروردگارشان را تکذیب کردند، پس آنان را به کیفر گناهانشان هلاک کردیم و فرعونیان را غرق نمودیم و همه آنها ستمکار بودند. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. یقینا بدترین جنبندگان نزد خدا کسانی هستند که کافر شدند پس آنان ایمان نمی آورند. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. کسانی که با آنها پیمان بستی سپس هر بار پیمان خود را می شکنند و آنها در خیانت و پیمان شکنی از خدا نمی ترسند. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. پس اگر آنها را در میدان جنگ بیابی چنان به آنان حمله ببر تا کسانی که پشت سر آنها هستند بترسند و باشد که پند گیرند. و اما تخافن من قوم خیانة فانبذ الیهم على سواء ان الله لا يحب الخائنین. و اگر از خیانت قومی بیم داشتی
منصفانه پیمانشان را به سوی آنان بینداز، به راستی که خداوند خائنان را دوست نمی دارد. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. و کسانی که کافر شدند نپندارند که پیشی گرفته اند، آنها هرگز ما را ناتوان نخواهند کرد. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. و آنچه از نیرو در توان دارید برای مقابله با آنها آماده سازید و همچنین از اسبان بسته ورزیده مهیا کنید تا به وسیله آن دشمن خدا و دشمن خود را بترسانید و همچنین دشمنان دیگری غیر از آنها را که شما نمیشناسید و خدا آنها را میشناسد بترسانید و هر چیزی را که در راه خدا خرج میکنید پاداشش به تمام و کمال به شما داده میشود و به شما ستم نخواهد شد. و این جنحوا للسلم فاجنح لها وتوکل علی الله إنه هو السمیع العلیم. و اگر به صلح مایل شدند پس تو نیز از در صلح درآی و بر خدا توکل کن، بیگمان او شنوای داناست. و این یریدوا ان یخدعوک فإن حسبک الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. و اگر بخواهند تو را فریب دهند پس خدا برای تو کافی است، اوست که با یاری خود و مؤمنان تو را تأیید و تقویت کرد. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. و بین دلهای آنها الفت داد اگر تمام آنچه را که در روی زمین است خرج می کردی نمی توانستی بین دلهایشان الفت دهی، ولی خدا در میان آنها الفت داد، همانا او پیروزمند و حکیم است. یا ایها النبی حسبک الله و من اتبعک من المؤمنین. ای پیامبر، خداوند تو را و کسانی از مؤمنان را که از تو پیروی کرده اند از شر دشمنان کفایت می کند. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. ای پیامبر، مؤمنان را به جنگ تشویق کن. اگر 20 نفر بردبار از شما باشند بر 200 نفر از کافران غلبه می کنند، و اگر 100 نفر از شما باشند
بر 1000 نفر از کسانی که کافر شدند غلبه می کنند، زیرا آنان گروهی هستند که نمیفهمند. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرین. اکنون خداوند به شما تخفیف داد و دانست که در شما ناتوانی است. پس اگر 100 نفر بردبار از شما باشند بر 200 نفر پیروز می شوند و اگر از شما 1000 نفر باشند به فرمان خدا بر 2000 نفر پیروز خواهند شد و خداوند با صابران است. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. هیچ پیامبری را سزاوار نیست که اسیرانی داشته باشد تا آنکه در زمین کشتار بسیار کند. شما متاع دنیا را می‌خواهید و خداوند سرای آخرت را برای شما می‌خواهد و خداوند پیروزمند و حکیم است. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. اگر حکم پیشین الهی نبود قطعاً در آنچه گرفتید عذاب بزرگی به شما میرسید. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحیم. پس از آنچه غنیمت گرفته اید حلال و پاکیزه بخورید و از خدا بترسید، همانا خداوند آمرزنده مهربان است. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحیم. ای پیامبر، به اسیرانی که در دست شما هستند بگو اگر خداوند خیری در دلهای شما بداند بهتر از آنچه از شما گرفته شد به شما خواهد داد و شما را می آمرزد و خداوند آمرزنده مهربان است. وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. و اگر بخواهند به تو خیانت کنند پس آنها پیش از این نیز به خدا خیانت کردند و خداوند تو را بر آنها پیروز گردانید و خداوند دانای حکیم است. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من
شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصیر. همانا کسانی که ایمان آوردند و هجرت کردند و با اموال و جانهایشان در راه خدا جهاد نمودند و کسانی که ایشان را پناه دادند و یاری نمودند، اینان یاران یکدیگرند. و کسانی که ایمان آوردند و هجرت نکرده اند، شما هیچ گونه دوستی و مسئولیتی در برابر آنها ندارید تا آنکه هجرت کنند، و اگر در کار دین از شما یاری خواستند پس بر شماست که آنها را یاری کنید، مگر بر علیه گروهی که میان شما و آنها پیمانی است و خداوند به آنچه میکنید بیناست. والذین كفروا بعضهم اولیاء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. و کسانی که کافر شدند دوستدار و یاور یکدیگرند. اگر شما ای مؤمنان این کار را نکنید، فتنه و فساد بزرگی در زمین برپا خواهد شد. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کریم. و کسانی که ایمان آوردند و هجرت نمودند و در راه خدا جهاد کردند و کسانی که ایشان را پناه دادند و یاری نمودند، اینان مؤمنان حقیقی هستند، برای آنها آمرزش و روزی شایسته ای خواهد بود. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. و کسانی که بعد از آنها ایمان آوردند و هجرت نمودند و به همراه شما جهاد کردند، پس آنان از شما هستند و خویشاوندان در کتاب خدا نسبت به یکدیگر سزاوارترند و همانا خداوند به همه چیز داناست.